بهره مرکب یعنی اینکه من سود سرمایه گذاریم رو دوباره سرمایه گذاری بکنم. ما از بهره مرکب استفاده باید بکنیم در این شکی نیست، نمیگم استفاده نکنید، نه، اما میخوام بگم عددا دیگه حسی نداره که کار ما در بازار مالی انقدر توسعه پذیری خوبی داره که من حتی یه مقدار کوچیکی رو میتونم دوباره توش اینوست بکنم، هی این پول بهتر بشه. خب سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم خوب باشید. بریم سراغ موضوع امروزمون. موضوع امروزمون میخوایم در مورد بهره مرکب صحبت بکنیم. میدونم که میدونید چیه، نمیخوایم حالا دوباره گویی بکنیم. اصل موضوع اینه که این سوال پیش میاد در استفاده از بهره مرکب که ما پولمون رو تا کجا میتونیم رشد بدیم اولا. دومندش هم که خب چرا یه آدمی نمیاد پولش رو تا یه جایی رشد بده که خیلی عدد غولی بشه؟ چون وقتی ما میریم تو اکسل اینو محاسبه میکنیم، این سلولا رو اینجوری میکشیم پایین، عدد تبدیل به عدد غولی میشه. میخوایم این رو بازش بکنیم. این از این. اول من یه توضیح بدم برای اونایی که شاید ندونن بهره مرکب چیه، بعد بریم سراغ اصل موضوع، هرچند که میدونم اکثرا مطلع هستین که چیه. بهره مرکب یعنی اینکه من سود سرمایه گذاریم رو دوباره سرمایه گذاری بکنم. خب مثال، برای اینکه یه عدد روندی رو بخوایم مثال بزنیم، فرض بکنید که من 100% ماهانه سود میگیرم، مثال، یعنی پولم 2 برابر میشه. خب بعد از 3 ماه پول من، مثلا اگه 100 میلیون دارم، چون 100 میلیونی که ماه اول ازش در میارم و دوباره میذارم توش، بعد 3 ماه پول من 8 برابر میشه. درسته؟ با اینکه شما اینجوری حساب بکنی بعد 3 ماه باید 300 میلیون سود کنی بیاد روش بشه 400 میلیون، ولی اگه شما اون پول رو دوباره درش سرمایه گذاری بکنی، شما هی 100% عدد جدید رو سود میکنید. درسته؟ این توضیح کلیش. مثال عامیانش هم شاید زیاد شنیده باشید. یه ورق کاغذ رو اگه شما بتونید بیشتر از 50-60 بار تا بکنید، ارتفاعش از برج میلاد و اینها میزنه بالا، یا حتی یه عددی داره که به ماه میرسه. انقدر یه کاغذ به اون نازکی، انقدر هی بزرگ میشه ارزش. این از این. خب حالا این یقینا چیزیه که اصلا بازار مالی اینش خیلی خوبه که انقدر توسعه پذیره که ما هر ان تومنی رو میتونیم دوباره بذاریم درش درگیر بکنیم، رشد ما رو نمایی بکنه از رشد حسابی. درسته؟ خب این چیزیه که کمک میکنه ما پولمون رو رشد بدیم. خب یقینا یه سوال اینجا تو ذهن افراد میاد، چون اینو میرن با ماشین حساب محاسبه میکنن و میگن خب اگه اینجوریه چرا آدم‌ها اینجوری پولشون رو رشد نمیدن؟ خب چون ببینید شما اگه بخوای مثال ماهانه 20% هم ماهانه حساب بکنی و اینو نمایش رو حساب بکنی، بعد 10 سال به یه عددی میرسه اصلا از ثروت ایلان ماسک بیشتر. خب چرا یه کسی این کارو نمیکنه؟ آیا نمیتونه؟ آیا مشکل از اینه؟ آیا رو کاغذ میشه؟ آیا محدودیت ترید، محدودیت بروکر، چیه داستان؟ اینو میخوام بازش بکنیم، چون یه درسای دیگه هم برامون ازش در میاد. اولین موضوعی که باعث میشه یه آدمی این شکلی نتونه بهره مرکب رو حسابش بگیره و شاید تا حالا نگرفتن، اینه که ظرف ذهنی آدم‌ها یک جایی پر میشه. در مورد ظرف ذهنی، این که دقیقاً چیه، فرمولش چیه، چون به زمان ربط داره، به درصد سود ربط داره، به مقدار پول تولید شده هم ربط داره، یه فرمول تابعی داره. در دوستان حالا عکس تامنیلش رو بیارم، ما یه وبینار کامل یه زمانی در موردش داشتیم، فیلمش هست، اونو برید ببینید که اصلا ظرف ذهنی چیه. خیلی کمکتون میکنه. جدای این بحث اصلا بحث روانشناسی و خیلی چیزها براتون باز میشه. یا توی کانال تلگراممون اگه سرچش بکنید کلمه ظرف ذهنی رو، میاد لینکاش که بتونید ویدیوش رو راحت پیدا بکنید. اونو ببینید. یک بحث ظرف ذهنیه. خب این از این. اما یه موضوعات دیگه‌ای هم اینجا وجود داره که میخوایم صحبت واقعی بکنیم در موردش. این صحبتی که بخوایم هیجانی بکنیم شما رو که بگیم آره میتونی تا ابد این کارو بکنی، یه بحثه. واقعیتی که میگم ما از بهره مرکب استفاده باید بکنیم، در این شکی نیست، نمیگم استفاده نکنید، نه، اما میخوام بگم یه قلقی داره، یه حدی داره، یه مدلی داره. خب این که فکر کنید همیشه همه پوله رو بذارید، این درست نیست. حالا جلوتر چیز میکنم. یادتون هستش که ما بازی میکردیم قدیم، GTA و اینا رو یادتونه؟ بعد یه رمزی داشت که میزدی پولت بی نهایت میشد، یا هر بار که رمز رو میزدی یه عالمه پول میامد به حسابت. اگه یادتون باشه با اینکه ما بچه بودیم چه اتفاقی میافتاد؟ دقیقاً جایی که
رمز پول بی‌نهایت رو میزدیم اون بازی دیگه برای ما لوس میشد. یا یه دونه بازی دیگه بود اسمش سیمز بود اگه اشتباه نکنم که خونه میساختی، نمیدونم چیکار میکردی. من اونجا قشنگ یادمه یه ماه داشتم با عشق و علاقه این بازی رو انجام میدادم. روزی که پول بی‌نهایتش رو زدم و دیگه هی همه چی رو ساختم و خریدم، در عرض 1-2 روز این بازی دیگه برای من لوس شد. چی میخوام بگم؟ ببینید اگه من خیلی میگم ما از بهره مرکب استفاده میکنیم و الان توضیح میدم، ولی میخوام اون افراطی نشیم چون یه باگی به وجود میاره. شما فرض بکن من هی بخوام از بهره مرکب استفاده بکنم، یه عددی رو من میبینم تو بالانس متا تریدرم یا حسابم نوشته و این دیگه فقط یه عدده، واقعی دیگه برای من نیست. چرا؟ چون الان $1,000,000 شما فرض کن ماه بعد میخواد بشه $10,000,000. چه فرقی میکنه وقتی قرار نیست این پول برداشت بشه، وقتی اون $10,000,000 هم قراره بمونه بشه $100,000,000؟ خب چه فرقی میکنه؟ اصلا لوس میشه، اصلا ما ارتباطمون رو باهاش از دست میدیم، اصلا ما دچار بی‌حوصلگی میشیم دیگه، درست هم کار نمیکنیم، سیستممون هم درست اجرا نمیکنیم، اصلا روانشناسیمون به هم میریزه. این پوله میشه بازی دیگه. مغز من نسبت به اون عددا دیگه حسی نداره. یکی از چیزایی که متاسفانه ما تو کشورمون همیشه باش درگیریم بحث اینترنته. طبیعتاً کارگزاری هم که باش کار میکنیم خارج از ایران مشکل داریم. متاسفانه شاهد بودیم در برهه‌های زمان که اینترنت ها رو قطع کردن یا محدود کردن. محدودیت‌های جدیدی هم که مدل‌های جدید بود میذارن. یه اتفاق خوبی که WM مارکت برای ما رقم زده اینه که اومده از 2 سال پیش سرورهای جدید برای ایران ایجاد کرده که اولا فیلتر نمیشن و حسابهای ریل مخصوصا نیازی به فیلتر شکن نداره. دوما حتی با دستکاری‌های DNSی که متاسفانه در ایران ایجادش کردن دیگه همخونی داره و درست انجام میشه و فکر میکنم این برای مایی که کارمون با اینترنته خیلی خیلی مهم و ارزشمنده. این پس یه موضوع. سرچ بکنید توی کانال تلگرام که باز بهره مرکب رو سرچ بکنید میاد، یک فایلی بود توضیح دادم که ما چگونه به نظر من رو اون پلن ما میتونیم از بهره مرکب استفاده بکنیم. 2 حالت داره، یا ما یه بازه زمانی رو تعیین میکنیم میگیم این مدت من با بهره مرکب کار میکنم، بعدش شروع میکنم دیگه همه رو برداشت میکنم، یا اینکه یه بخشیش رو برداشت میکنم یه بخشیش رو دوباره میذارم بمونه تو حسابه که رشد بکنه. اون فایل رو ببینید حتما، بهره مرکب رو تو کانال تلگرام سرچ بکنید، اونجا من این مسیر رو کامل توضیح دادم. درسته؟ پس چیزی که مهمه، حالا یا با دیلی زمانی یا با مقدار متفاوت، من حتما باید برداشته رو داشته باشم، چون وگرنه ذهن من به اون عدده تمام حسش رو از دست میده. درسته؟ این از یه نکته بسیار مهم اینجاشو خوب گوش کنید که چرا افراد نمیتونن اونجوری رشدش بدن. جدا از این که گفتم درست نیست این کار و نمیشه که شما همیشه بخوای این کارو بکنی، کل سودت رو همیشه دوباره توش سرمایه گذاری بکنی. نکته مهم در مورد استفاده از بهره مرکب، مهمترین موضوع در این که افراد یقینا نمیتونن با اون مقیاس پولشون رو بزرگ کنن، یعنی در یک بازه زمانی بلند مدت تمام سودشون رو بذارن و دوباره هی روش کار بکنن، اینه که سرعت رشد ریسک پذیری شما از سرعت رشد پولتون کمتره. یعنی با اون سرعتی که پول من داره زیاد میشه، ریسک پذیری من، درک من، ظرف ذهنی من، جنبه من زیاد نمیشه و همین موجب مشکل میشه. مهمترین موضوعش اینه، اینو خوب بهش دقت بکنید. در اون وبینار ظرف ذهنی توضیح دادم که چگونه ظرف ذهنی رشد میکنه، پارامتراش چیه، چگونه باید رشدش کرد، عوامل اصلا پایه‌ایش چیه. این از این. و در آخر یه موضوع دیگه، باز بحث واقعی میخوایم بکنیم. ببینید آدما پولو دوست دارن، خب البته که این خودش حرف توش خیلی زیاده، یه روزی در مورد بحث علاقه میخوام صحبت بکنم. آدما پولو دوست دارن ولی در واقعیت هر آدمی روی یه عددی قفل میشه، روی یه عددی ارضا میشه، حس رضایت داره، زندگی مطلوبی که در ذهنش بوده بهش میرسه و قفل میشه و از اون جلوتر نمیره. یعنی مثال فرضاً وقتی که این
حساب ما رشد بکنه. مثال دارم میگم، یه کسی تبدیل بشه حسابش به $20,000، حالا یه کسی $100,000، رو اون عدد دیگه مقداری که ماهانه ازش در میاره و برداشت میکنه زندگی رو براش ایجاد میکنه که ناخودآگاهی نمیره دنبال چیز دیگه ای و حس لذت بردن از زندگی براش بیشتر میشه. شما مثال فرض بکن طرف ماهی $10,000 در بیاره، چه در ایران چه در خیلی جاهای دنیا، حتی جاهای گرون دنیا، یه زندگی خوبی خواهد داشت. ماهانه $10,000. این همینجا دیگه کند میشه، همینجا دست از خیلی از رویاها میکشه. یعنی میخوام بگم این واقعیت هم در مورد همه آدم‌ها وجود داره. یه جمع‌بندی بخوام بکنم، اون بهره مرکب رو سرچ بکنین، گفتم چی جوری ازش استفاده کنیم. ما یقینا باید از بهره مرکب در بازار استفاده بکنیم. این پوینت ماست که کار ما در بازار مالی انقدر توسعه پذیری خوبی داره که من حتی یه مقدار کوچیکی رو میتونم دوباره توش اینوست بکنم، هی این پول بهتر بشه. پس ما قشنگ باید ازش استفاده بکنیم، اما حواسمون به اون ورش باشه که این محدودیت ها به وجود میاد. همیشه دنبال این باشیم که حالا گفتم بر اساس پلنی که اونجا توضیح دادم، یا از اولش یا از یه نقطه‌ای به بعد حتما باید برداشت از حساب داشته باشیم، شده یه مبلغ کم. به اینها دقت بکنید. وگرنه در مورد این که محدودیتی وجود داره، هیچ محدودیتی وجود نداره. یعنی واقعا محدودیت فقط خلق و خوب از ذهن ما هست. اگه اینو نداشتیم، خب این پول رو واقعا میشد بدون محدودیت انقدر رشد داد که شاید در یک چند سال کوتاه از ثروت ایلان ماسک هم بزنه بالاتر. درسته؟ به این شکل ویدیو رو حتما لایک بکنید. حتی اگه ما رو سابسکرایب داشته باشید، متاسفانه وقتی لایک نمی کنید و اینتراکشنی با ویدیو ندارید، ویدیوهای بعدی رو به شما نشون نمیده. هرچند که این ویدیو رو دارید میبینید، ما رو هم سابسکرایب دارید. حتما لایک بکنید، نظری دارید، تجربه شخصی دارید، کامنت بکنید که هم بقیه ببینن، هم حالا من بیشتر آشنا بشم که چه اتفاقی داره میفته. همین، ممنون که وقت گذاشتین. روز و شبتون بخیر و خداحافظ.